پادکست علمی پژوهشی پرسمان، قسمت دوم. روش شناسی گراند تئوری. ادامه گفتگو با دکتر مقصود فراستخواه، مؤلف کتاب روش تحقیق کیفی در علوم اجتماعی با تأکید بر نظریه برپایه GTM. میزبان امیرحسین ایمانی زاده. خب، درود مجدد به شنوندگان عزیز و به جناب آقای دکتر فراستخواه. خب جناب دکتر، فصل دوم کتاب عنوانش هست پس پشت روش تحقیق خبرهایی هست. باز دوباره روحیه شاعرانه شما در اینجا نمودی داشته و زیر عنوانش هم هست 4 نگاه متفاوت به دعاوی دانش، به حقیقت، به تحقیق و به معرفت علمی. من مشخصاً میخوام تمرکز بکنم در اینجا بر وجود شناسی و معرفت شناسی، آنتولوژی و اپیستمولوژی. اینکه بفرمایید که روش تحقیق کیفی به طور کلی دارای چه وجود شناسی و معرفت شناسی هست و تفاوتش احیانا با روش تحقیق کمی و پوزیتیویستی چی هست؟ بله، ببینید همینطور که فرمودید ما یک روش داریم، یعنی متد، یه متدولوژی داریم. وقتی متدولوژی و روش شناسی یه مقدار عمیق‌تر میشه. روش بیشتر جنبه فنی داره، ابزار تحلیل، کلا اون فنون داستانه، جنبه تکنیکال قضیه است. وقتی میگیم روش شناسی یه مقدار میره به سمت تأملی داستان، معرفتی مسئله و اینکه ما چه اپروچ، چه رویاوردی به تحقیق داریم و مشرب‌های فلسفیمون چیه که از اونجا برمیخیزه داریم تحقیق میکنیم، ما در چه زمین معرفتی داریم کار میکنیم. اینجاست که میره به سمت مبانی نظری‌تر و مبانی معرفت شناختی‌تر، مبانی آنتولوژیک، وجود شناختی و اپیستمولوژیک و معرفت شناختی داستان. درست. من یک توضیح کوتاهی حالا برای مخاطبی که شاید تازه به این مباحث وارد شده عرض بکنم. در وجود شناسی یا آنتولوژی اصولاً صحبت بر سر اینه که واقعیت چیست، واقعیتی آیا هست یا نه. و در معرفت شناسی صحبت بر سر ارتباط بین داننده که انسان باشه و آن چیزی است که دانسته می شود. حالا در روش تحقیق کیفی این آنتولوژی و اپیستمولوژی به چه نحو هست؟ ببینید، بستگی داره به این که شما چه رویکردی داشته باشید. به هر صورت بسته به اون رویکردتون میتونید روش تحقیقتون رو دنبال بکنید، حتی کیفی رو. مثلا اگر شما رویکردتون رویکرد فرض کنید پدیدار شناختی است، یعنی به این معنا که میخواهید که در چارچوب نظریه ها اسیر نشید، احساستون اینه که عالم، طبیعت امور، سرشت این جهان اجتماعی خیلی فربهتر از چارچوب ها و کلیشه های نظری است و در نتیجه میگید که من میخوام به سرشت خود جهان، به سرشت خود عالم انسانی سرک بکشم و نظریه ها حجاب بین من و جهان نشه. و اینجا معمولاً دلتون میخواد که فارغ از اون تورهای نظری و اون چارچوبهای نظری به سراغ جهان برید.
اینجا میرید مثلا پدیدارشناسی و فنومنولوژی که اساسا میگه به سراغ خود امور و به تعویق و به تعلیق میاندازید احکام نظریتون رو، سعی میکنید اپوخه بکنید. اپوخه یعنی میخواید نظریاتی که در ذهن شما هست اون نظریات رو تا حدی که میتونید بکشید کنار و در خارج از این چارچوب‌های نظری ببینید خود امور به شما چطور نمایان میشن، چطور ظهور پیدا میکنن. و اینجاست که به قول قدما امر ظهوری، امر پدیداری رو میخواید بررسی بکنید. اینجا مثلا شما میرید پدیدارشناسی میکنید، یا مثلا وقتی مثال عرض کردم شما مثلا گراند توری میخواید انجام بدید، میخواید ببینید در یک موقعیت چه خبره و در اینجا شما خیلی با دیدگاه های گلوبال و نظریه های جهانی نمیخواید اسیر اونها بشید، چون اساسا با اونها نتونستید این موقعیت رو تبیین بکنید، این موقعیت رو تحلیل بکنید. در اینجا دیدید اینجا یک حالتی تکینگی، یک حالت تکینگی وجود داره. برای اون تکینگی، تفرد و تفاوت با تای دسته‌دار تفاوت خیلی زیادی میبینید این موقعیت با هیچ یک از این نظریات موجود قابل توضیح و تبیین و تفسیر نیست. اینجاست که میرید گراند توری میکنید، یعنی یه موقعیتی خاص رو میرید به میدان، میخواید ببینید خود این موقعیت رو شما براش یک نظریه تازه‌ای بتونید اکتشاف بکنید. در اینجا در واقع شما از نظریه حرکت نمی کنید، بلکه به سمت نظریه حرکت می کنید. میخواید یه نظریه در واقع خروجی کار شماست، نه ورودی کار شماست. که البته من برای این که این مسئله تا حدی با دوستانم بیشتر روشن بشه معمولا میگم که در تحقیقات کمی و برخی از تحقیقات دیگر به نوعی شما نظریه رو به عنوان تور استفاده می کنید. یعنی نظریه یک توری است که با اونا میرید ماهیگیری میکنید، تور نظریه رو میاندازید، بر اساس اون تورتون ماهی ها رو میتونید بگیرید. اما در گراند تئوری نظریه براتون نوره، نه تور. از نظریه استفاده میکنید اما نه به عنوان تور، بلکه از نظریه حساسیت میگیرید و حساسیت نظری، اون تئوریتیکال سنسیتیویتی، چون نظریه ها رو خوندید حساسیت کافی دارید. اما برگردم به اصل داستان. اصل داستان اینه که من با یک مثالی میتونم مثلا مسئله رو یه مقدار توضیح بدم. در مورد وجود شناسی و بله، معرفت وجود شناسی، آنتولوژی. شما اساسا فرضتون اینه که این جهان چیست و یک نوع جهان بینی است، یک نوع ورلد ویوست و یک نوع با بودن و نبودن امور و امور وجودی سر کار دارید. میخواید ببینید که جهان چطور هست، آیا اصلا بیرون از ما چیزی هست یا هر چه هست در ذهن ماست. ببینید بیشتر آنتولوژی شما اشاره فرمودید اینه که درباره ماهیت جهان واقعی میخواید صحبت بکنید، اما در اپیستمولوژی میخواید ببینید که من معرفتم نسبت به این جهان چطور شکل میگیره و چقدر واقع نمایی توش هست و چقدر واقع نما نیست. مثلا کانت کتاب نقد عقل محض رو The Critique of Pure Reason رو نوشت، منظورش نقد فاهمه بود. میخواد ببینه که ما این جهان رو در کتگوری ها و مقوله های خودمون داریم میشناسیم. آیا این مقوله ها مانع از شناخت جهان میشن یا کمک به شناخت جهان میکنن؟ اساساً آیا ما جهان رو میتونیم بشناسیم؟ اگر میشناسیم این شناختمون مطلقه، مشروطه، نسبی است؟ آیا این شناختمون قطعی است یا تو شک وجود داره؟ اینجا وارد اپیستمولوژی میشیم. اصلا آیا با حس میتونیم بشناسیم یا با استدلال میتونیم بشناسیم؟ با آزمایش باید بشناسیم؟ توجه میفرمایید؟ یعنی یا با شهود و روش‌های مستقیم، یعنی
با اینتیوشن و شهودهای مستقیم مثلا عرفانی، یا مثلا نه یه تعداد میگن از طریق وحی ما جهان رو باید بشناسیم. هست دیگه به هر حال دیدگاه‌هایی هست که اگر بخوایم حقیقت عالم رو بشناسیم باید مراجعه بکنیم به پیغمبران، اونها ببینیم جهان رو چطور معرفی کردن. این مبنای معرفت شناسیشون حجیت با دینه، یعنی حجیت متون دینی براشون مهمه. خب ولی من مثلا متفاوت با این میگم که حجیت با عقله. حتی خود دین هم با عقل باید سنجیده بشه و برای همین که کانت یک کتابی داره، دین در محدوده عقل تنها. خب حالا منظورم اینه که شما وقتی میفرمایید که وجود آنتولوژی، وجود شناسی، مستقیما موضوع بحثتون جهانه. جهان ماده هست، جهان معناست، جهان خوب است، جهان بد است و بقیه چیزها. اما در معرفت شناسی موضوع بحثتون معرفت به جهانه که معرفت به جهان امکان پذیره. اگر امکان پذیره مطابق با واقع، آیا یک متکثره یا یک معرفت درباره جهان وجود داره، آیا نسبی است یا مطلقه، اینا همه معرفت شناسی میشه. اما اون چیزی که فکر میکنم کمک میکنه به بحث ما اصولا جهان اجتماعی رو حداقل در 4 پارادایم، در 4 سرمشق میتونیم در نظر بگیریم. یکی این که میگیم که در واقع امر واقع به معنای رئال، یعنی جهان اجتماعی یک واقعیته و ما میخوایم این واقعیت رو بشناسیم. مثلا مارکس یا دورکیم فرض کنید اصحاب علوم اجتماعی هستن که اینا به جهان به مثابه یک واقعیت نگاه میکنن. مثلا میگن زیربنا، روبنا و بقیه چیزا، یا مثلا تقسیم کار اجتماعی دورکیم میگه بقیه چیزا. یعنی وقتی دورکیم خودکشی رو بررسی میکنه در اون کتابش و یا تقسیم کار اجتماعی رو بررسی میکنه، جهان رو به مثابه واقعیت نگاه میکنه. اما یه مبنای دیگر هست که در واقع جهان رو به مثابه رفتار میبینه. میگه یه محرک های وجود داره، یه پاسخ های، و جهان اجتماعی از این محرک ها و پاسخ ها، مثلا واتسون و دیگران رفتارگرایان، اصولا جهان رو به مثابه رفتار نگاه میکنن. رفتار، حتی مثلا حشرات هم رفتار دارن، پرندگان هم رفتار دارن و تا میرسه به عالم انسانی. اما یک مبنای دیگر هست که جهان رو نه به مثابه واقعیت مطلق تلقی میکنیم که اونجا هست و ما باش ارتباط داریم، نه به مثابه صرفاً یک محرک و پاسخ و رفتار میبینیم، بلکه جهان رو به مثابه یک تفسیر میبینیم. جهان اجتماعی، جهان انسانی اساساً یک نوع زبانه، یک نوع تفسیره. ببینید حضرت علی وقتی درباره جهان صحبت میکنید، این تعریف شما از جهانه. یعنی جهان ما از تعریف ها، از زبان، یعنی در واقع به شکل اجتماعی ساخته میشه. حتما خوندید یا بس رجوع کردید کتاب در واقع برگر و لوکمان، بله، که ساخت اجتماعی واقعی یا برساخت اجتماعی واقعی. بله، در واقع social construction of reality. این برگر و لوکمان اونجا میگن که چطور جهان به شکل اجتماعی ساخته میشه. جهان به شکل اجتماعی ساخته میشه از طریق گفتگوها، انواع شناخته ها، انواع مباحث. ما با زبانمون این جهان رو میسازیم و این خیلی مهمه. جهان به شکل اجتماعی ساخته میشه، علم به شکل اجتماعی ساخته میشه و اینجا دیگه یک پارادایم دیگه میشه، یک سرمشق دیگه وجود داره که ما روش تحقیقمون هم تحت تاثیر اینه. یعنی شما وقتی در این در رفتارشناسی هستید، میرید رفتار مردم رو بررسی میکنید که چه محرکایی چه پاسخهایی داره. وقتی در مبنای اول هستید میخوای ببینید واقعیت جهان چیه، ولی وقتی در سطح سوم، در این پارادایم سوم هستید، اینجا بیشتر به خود مردم مراجعه میکنید، به زبان اونها، به حرف زدن اونها، به علائم اونها، به نمادهای زبانی اونها، به انواع احساسهاشون، به انواع تعبیرهایی که از جهان دارن.
و وقتی هم که چهارمی اینه که جهان رو به مثابه یک عمل میبینید و خب اینجا در اون سومی بیشتر اون کنش متقابل نمادین انسان‌ها رو می‌خواید ببینید، بررسی‌های زبانشون، به حساب گفتگوهاشون، ولی در چهارمی پرکتیس و در واقع اون زیست واقعی مردم بیشتر از اون زبانشون برایتون مهمه. یعنی جهان را به مثابه یک عمل، به مثابه یک نوع در واقع نه رفتار بلکه یک نوع پرکتیس، یک نوع عمل میبینید که مردم اعمالی دارن. مثلا فرض کنید که پاساژگردی یک نوع در شهر مردم راه میرن، سبک زندگی، یک نوع راه رفتن دارن، یک نوع زندگی دارن. اینجا بیشتر اعمال مردم مطرحه. به هر حال اینجا کل داستان اینه که شما محقق و روش تحقیق دو سطح داره. یک سطحش سطح معرفتی تر داستانه که مبانی معرفتی تحقیق هست و اون خواستنگاه های نظری تحقیق هست که یک محققی وقتی میره به سراغ میدان و میخواد آستین ها بالا بزنه و تحقیق بکنه، از پیش یک مفروضات نظری، یک در واقع مقدماتی در ذهنش هست که با اون اپروچ، با اون رویاورد میره به سراغ موضوع تحقیقش. پس اینا میشه اون جنبه های وجود شناختی و جنبه های معرفت شناختی تحقیق. یک سطح فنی هم داره که میره ابزارهاش انتخاب میکنه، داده ها رو گردآوری میکنه، یه جنبه مهارتی داستانه. اون قبلیه جنبه های نظری، جنبه های معرفتی، فلسفی و همیشه ما فلسفه رو اینجوری تعریف میکنیم که فاصله گرفتن و تماشا کردن. فلسفه وقتی شکل میگیره که ما از یه چیزی یه ذره فاصله معرفتی بگیریم، cognitive distance، فاصله شناختی پیدا میکنیم از یه چیزی، یه ذره که از فاصله نگاه میکنیم و تأمل، رفلکشن انجام میدیم، اینجا فلسفه آغاز میشه. مثلا مثال عرض میکنم، من هنرمندم، هنر میورزم که متاسفانه من این سعادت رو ندارم. کسی که هنر میورزه هنرمنده، اما اگر از هنرش فاصله بگیره که من هنرمند که نقاشی میکنم، پیکر تراشی میکنم، حالا این چیه؟ این کاری که من میکنم چیه؟ اینجا سوال میکنه، پرسش از هنر میکنه. فلسفه از وقتی به وجود میاد که ما از امور پرسش های عمیق‌تر، پرسش های اساسی تر و رادیکال بکنیم. فلسفه از تماشا کردن، از فاصله گرفتن و از پرسیدن، پرسش از امور، پرسش از جهان میشه فلسفه جهان. حالا من فرض کنید دین دارم، دین میورزم یا حتی معصیت میکنم، چه آنگاه که اعمال دینی انجام میدم و چه آنگاه که گناه میکنم و ناراحت میشم و آنگاه که توبه میکنم، اینا همه اعمال دینی هن. پس من دین میورزم، در عالم دینم، اما اگر فاصله بگیرم که خیلی سخته از دین و در باب دین تأمل بکنم، این میشه فلسفه دین. که دین از کجا اومده؟ دین اساساً چه نوع معرفتیه؟ و بقیه چیزها میشه مثلا جان هیک میشه مثلا فیلسوف دین. هیوم یکی از نخستین فیلسوفان دین دیوید هیوم بود که گفت مثلا خدا یا همه عادل نیست یا همه توانا نیست. هیوم در همون کسیه که کانت گفت که سر صدای هیوم منو از خواب بیدار کرد. کانت که اینقدر موقعیت داره در عصر روشنگری، شاید میتوانیم با اطمینان بگیم که یکی از فیلسوفان بزرگ عصر روشنگری کانت. ای انسان جرأت دانستن داشته باش، انسان دلیری دانستن داشته باش و از صغارت بیا بیرون. بلوغ پرسیدن، نقد کردن و تفکر انتقادی و اینا، این کانت بود. ولی همین کانت میگه من در یک نوع دوگماتیزم به سر میبردم و سرصدا و سوالها و پیچ و تاب‌های فکری هیوم بود که
منو بیدار کرد. درست. همین هیوم درباره دین مطرح میکنه که تئودیسه رو مطرح میکنه، میگه که از یه سو از یک طرف در الهیات گفته میشه که خدا همه تواناست، قادر مطلقه، از سوی دیگه هم گفته میشه که خدا همه مهربانه و رحمت وسیعی داره. بعد میگه که این یه تناقضی توی ساخت معرفت خدا هست. اگر خدا همه تواناست، پس چرا یه دنیایی آفریده که این همه شر است و شروع کرده این شرور و اینا رو گفته. بعد گفته خب اگر شما بگید که بهتر از این توانا هست ولی صلاح ندیده، اون وقت من مهربان نیست. خدا چون خودش صلاح ندیده چرا مردم رو اینقدر به رنج انداخته؟ اگر مردمی قرار بود اینقدر رنج بکشن چرا آفریده هستن؟ اگر نمیتونست بهتر از این بیافرینه، همه قادر نیست. اگر میدونست خودش حکمتش ایجاب نکنه، اون وقت مهربانی نکرده. یه ذره خیلی سنگدلی است، نامهربانی است. پس ببینید این رو هیچ دینداری، هیچ مسیحی به این سادگی نمیپذیره. بنده به عنوان دیندار برام خیلی سخته، اما فیلسوف دین این پرسش های مهیب رو میکنه. البته ممکنه کسی دیندار باشه، در یک ساحت درون دینی دین بورزه، ولی بیاد از اقلیم دین بیرون و سوالهایی از خود دین هم درسته. به هر حال در تحقیق هم همینطوره. یکی میتونه محقق باشه و تحقیق بکنه. ما داریم دیگه دوستان، شما هم خودتون دیدید خیلی از دوستان پژوهش میکنن، ولی ما در رساله های دکتری به دوستان توصیه میکنیم که فقط پژوهش نکنید، از پژوهششون فاصله بگیرید، ببینید که مبانیش چی بوده، چقدر درست انتخاب کردید، محدودیت های تحقیقتون رو ببینید، فقط روش ندونید، روش شناسی بدونید. اینجاست که اون مبادی روش، فلسفه به اصطلاح روش شناسی، فلسفه اولایی که بخشی از فلسفه هست، اینا یه مباحثی است که به هر حال در یک بخشی از کتاب‌های روش تحقیق معمولا مطرح میشه. در صفحه 51 فصل دوم یک جدولی ترسیم کردید که توش 4 پارادایم آوردید با توجه به همین تفاوت‌های هستی شناسی و معرفت شناسی. حالا وارد جزئیاتش نمیشیم، شنوندگان میتونن برن و تهیه کنن و این فصل خوب رو بخونن. یه سوال برای من ایجاد شد، میشه گفت انقلابیونی که انقلاب نمی کنند انتقاد می‌ورزند؟ درود بر شما. چون در یک سطحی وقتی شما به تعارض قائلید، در این ماتریکسی که من اینجا نشون دادم، شما از نظر هستی شناسی به تعارض قائلید، ولی چون در ساحت معرفت شناسی به عینیت قائل بودید انقلاب میکردید. عینیت میگفتید اینو بر میداریم اونو میاریم حل میشه. یعنی ماها در این وضعیت بودیم. اما شما یه تجربه آزمایش تاریخی رو شاهدید. زیست ما نشون داد که به شما یه اتفاقاتی افتاد که خلاف اون کلیشه های ما بود. اینجا شما همچنان به اون تعارض به معنای هستی شناسی درگیر هستید، با بدبختی ها، با مشکلات. اما چون مثل ما در واقع در ساحت معرفت شناسی عینیتگرا و اثباتگرا و ابجکتیویست نیستید و میدونید این ذهنیت ها چه کارهایی میکنه و اینا، در نتیجه به جای این که دست آستین ها بزنید بریزید، میاد میگید به جای این که بریزم زیر و رو بکنم بیام انتقاد بکنم، درگیر بشم، چالش ایجاد بکنم، بلکه از طریق این نقدها بهبود پیدا بکنه داستان. پس میبینید که اینجا شما از یه جهت بله دیگه، مثلا به قول خودتون اونهایی که نسلی که انقلابی بودن در نسل دیگر همون نوع مشرب ها میان انتقادی میشن، به دلیل اینکه ذهنیت رو این خیلی پیشرفته برای جامعه، به دلیل اینکه متوجه عالم ذهنیت شدن که از این ذهن چه ایدئولوژی ها برمیخیزه، از این ذهن چه ما میگیم ایدئولوژی معرفت کاذبه،
کسی باید به ذهن اهمیت قائل بشه تا بدونی که چطور ایدئولوژی معرفت کاذبه. ایدئولوژی چرا معرفت کاذبه؟ چون دعوی انسجام میکنه. ببین کسی که به یک ایدئولوژی قائله به این نتیجه رسیدی که همه چیز در ایدئولوژی تعریف شده و انسجام داره، صدای بلند و انسجام کافی. این تعصب ایجاد میکنه، این اشتباهات بزرگ ایجاد میکنه. خیلی ممنونم ازتون. بریم سراغ فصل 3 صفحه 65. در این فصل شما انواع تحقیقات کیفی رو مطرح کردید و فکر میکنم از کتاب کرسول هم خیلی استفاده کردید. 5 نوع تحقیق کیفی رو مطرح کردید به شرح مردم نگاری، تحقیق پدیدار شناختی، موردکاوی، تحقیق روایی و نهایتاً گراندد تئوری یا نظریه برپایه. شما خودتون بیشتر توی کدوم یکی از این سنت ها فعالیت پژوهشی میکنید؟ من بیشتر علاقه به میکسد متد و مالتیپل متد دارم. ببینید اولا من احساس میکنم که در یک کوریدور من علم ورزی رو بیشتر از اینکه کوریدوری ببینم کوهپیمایی میبینم. اساساً اولا من یه چیزی بگم به عنوان یه گفتگوی میان نسلی. من اساساً تحقیق رو به مثابه روش تنها نمیدونم. اساساً من تحقیق رو یک پراکسیس میدونم، یک نوع عمل معطوف به رهایی. یعنی تحقیق به مثابه عمل رهایی بخش. رهایی بخش. حالا خود این هم مبتنی بر یک فرضیه، اونم اینه که تحقیق رو به مثابه یک امکان میدونم. من در طول این زیستم به این نتیجه رسیدم که بیشتر ماها به دلایل مختلفی در یک سرمشق فقدان به سر میبریم. یعنی احساس میکنیم که ما اسیریم، ما کاری نمیتونیم بکنیم. حس اثر بخشی، خود اثر بخشی نداریم. احساس من خیلی ارتباط دارم با نسل ها و اینا، سال ها، هم چون معلم بودم، هم یک نوع کنشگر اجتماعی هم همیشه بودم و در نتیجه سر و کار داشتم با کنشگران، با مردم الان احساس غالبشون اینه که نمیشه کاری کرد و یک نوع درماندگی آموخته، یعنی احساس یاد گرفتیم که دیگه نمیتونیم. یعنی سلف افیکیسی ما، حس خودکارآمدی ما پایین اومده. برای همینه که من این رو تعبیر میکنم به سرمشق فقدان. یعنی ما کلا فاقد خیلی چیزا هستیم. من در مقابل این هم از در واقع بینش های شما سنی فکر میکنم برداشت خودتون باشه، این پارادایم فقدان. اصلا این مفاهیمیه که من به کار خودتون به کار خودتون تعلیف کردم و بعد اومدم یه شیفت، یک جابجایی، یک چجوری بگم، یک نوع گردش پارادایمی کردم، یا ببخشید بهتره بگم چرخش پارادایمی کردم که این در واقع پارادایم شیفت و چرخش پارادایمی من عبارت بود از این که رسیدم به امکان. یعنی من یادم سالهای گذشته وقتی من برای همکاران دانشگاهی، همکاران اجتماعی، دوستانی که با اونا بودم، وقتی اینا رو گفتم که سرمشق امکان، احساس کردم اینها یک نوع در واقع یافتمی کردن. یعنی یک نوع مثل این که یک گشایشی شد. میدونید حالا ما در سرمشق امکانیم. خب اگر ما سرمشق امکانیم، کارمون کشف حیطه های امکانه. حیطه های امکان رو شما ببینید الان این کاری که میکنید، شما اگر در سرمشق امکان نبودید به گمان من این کار نمی کردید. خب چون شما کار یه خاص تحصیلاتی، تحقیقاتی دارید، یه حرفه‌ای دارید، یه زندگی دارید. جناب دکتر آخر کم از آن که دست و پایی بزنیم. همین. این که وارد سرمشق امکان شدید، این اتفاقا همون جهان بینیه ها.
خب یعنی در واقع شما یه شیفت پارادایمی کردید، یعنی یک نوع چرخش وجودی، یه چرخش معرفتی و چرخش انگیزشی کردید. حالا این امکانهای ما چیه؟ یکی از عالمهای امکان ما تحقیقه به عنوان یک کنش رهایی بخش. ما با مسئله ایران درگیریم. ایران چی میشه؟ این ایران خانم چی میشه؟ خب اینجاست که انواع حس ها داریم که کاری برای این ایرانی که مادر ماست و سرزمین ماست بکنیم. یکی از اون کنش ها و پرکسیس ها در واقع پژوهشه. اینجا پژوهش یک عمل فنی نیست و یک عمل حرفه‌ای هم نیست. یک کنشه. ببینید من یه حرفه‌ای ام، من پروفشنه. یه حرفه است، ما سایتیشن میشه، به ما ارجاع میشه، مقالاتمون زیاده، میگیم چند صد تا مقاله. خب اینا از کار در اومده دیگه. بعد حرفمون اصلا ما عضو هیئت علمی هستیم، یعنی وکیشن ما به اصطلاح اون شغل ما اینه. خب به اصطلاح ببخشید خیلی پیشه ماست. خب حالا اما به نظر من این فایده ای نداره. تحقیق یک عمل اجتماعی است، یک عمل انسانی است، یک تقلاست. در آثارتون و عنوانهاش کاملا این مشخص. حالا این کتابی که ما داریم کار میکنیم کاملا کتاب فنی و روش شناختی هست، ولی البته مثالهایی هم که توش زدید مثالهای جانداری هست و کاملا مشخصه. بسیار عالی. جناب دکتر بریم سراغ فصل 4 در صفحه 79 که در این فصل از خاستگاه، مبانی و کاربرد گراند تئوری صحبت کردیم. میخواستم حتی المقدور به طور خلاصه بفرمایید که شما گراند تئوری رو ملتقای 2 سنت دانشگاه کلمبیا و دانشگاه شیکاگو دونستید. اینو یه مقدار و در صفحه 82 هم یک نمودار خیلی واضحی رسم کردید در موردش. این رو اگه لطف کنید. این تعبیر دلتا هم از بنده بوده، یعنی به این صورت که احساس کردم که دلتا رو از جغرافیا گرفتم. بله از جغرافیا گرفتم که یه مقدار خویشاوندی با شما هم داره. ببینید یه جریان کلمبیایی بود، مکتب کلمبیا، دانشگاه کلمبیا، که اتفاقا ما با این دانشگاه کلمبیا هم ارتباط خیلی قدیمی داریم. یعنی دانشگاه تهران ما از کلمبیا اومده. یعنی عیسی صدیق که در واقع در دوره بعد از مشروطه بود و اول پهلوی اول و پس از مشروطه ایشون کارهای مهمی انجام داده. عیسی صدیق علم. یعنی میشه گفت دانشگاه تهران بر مبنای سنت دانشگاه کلمبیا ساخته شد. بله اصلا ببینید صدیق رفت به کلمبیا و طرح دانشگاه تهران رو به عنوان نتیجه سفر مطالعاتی خودش از کلمبیا آورد و طرح دانشگاه تهران نوشته عیسی صدیقه. و جالبه بدونید که در همون که من در کتاب سرگذشت و سوانح دانشگاه در ایران که 900 صفحه است، واقعا حوصله میخواد که با این کتاب من اونجا توضیح دادم. حتی من یادمه وقتی این کتاب خیلی وقتا پیش بود، اینو بگم براتون، وقتی این کتاب رو نوشتم اهالی بسیار برجسته علم اساتید ایران که اسمشون نمیخوام بگم، این کتاب رو که دیده بودن گفتن سوانح دیگه چی؟ سوانح ما حوادث رانندگی و اینا. بعد که خوندن بدون استثناء همشون اومدن گفتن الان فهمیدیم که چرا گفتی سوانح دانشگاه در ایران. حالا میخواستم یه چیز جالبی بگم. اول دانشگاه تهران که طرحش ریخته شده قبل از 1313 یعنی 1310 که میخواد دانشگاه تهران به وجود بیاد، در طرح تحقیقش هست که دانشگاه فقط محل آموزش نیست، دانشگاه محل تحقیقه. یعنی شما ببینید. و آقای دکتر این مکتب کلمبیایی رو توضیح میدید که ویژگیش چیه؟ همین یکی از در بحث ما یکی از این جریان مسئله کلمبیا همین تأکید بر روش‌های تحقیق کمی بود. یعنی سنت دقت و پوزیتیویسم. بیشتر دقت بگیم. چرا؟ یعنی اینا میگن تحقیق باید خیلی دقیق مطالب رو تجسس بکنه و بیان بکنه. و اینجا شما میبینید که مثلا گلیسر توی دانشگاه کلمبیا بود و یکی از اون افراد مهمش بود که اونجا به قدر کافی کارهای کمی انجام داده بود.
اساسا گلیسر از سنت کمی برخواسته و دیگه گرد و غبار کار کمی رو تنشه. بعد از این طرف هم یعنی تا ته کار کمی رفته بود آقای گلیسر، دکتر گلیسر. بعدش از این ور یک مکتب شیکاگو هست. در مکتب شیکاگو هم سنت کیفی است. مکتب شیکاگو تحقیقات کیفی بیشتر براشون مهم بوده و بعدن اونجا اون دپارتمان ها و اون سنت آکادمیکش بیشتر نشسته بود روی کار کیفی. خب در واقع اشتراس هم اونجا بود. خب همونطور که در واقع گلیزر در کلمبیا بود، اشتراس هم در اینا با هم میان همکاری میکنن و اینا احساس میکنن که یه جاهایی اون دقت‌ها بعضی چیزا رو با هم فقط دقت نمیشه. من یه نکته بگم، مثلا کلا آدما تو زندگی انگار دنبال چیزایی هن که ندارن. یعنی توی مکتب کلمبیا که خیلی کمی کار بودن و پوزیتیویستی بودن، اینا حس می‌کردن که یه خلایی هست برای کار کیفی، اون عمق‌ها. بله. و توی اون یکی مکتب که خیلی کیفی کار بودن و به عمق میرفتن، حس می‌کردن که دقت پوزیتیویستی لازمه و دقت کمی لازمه. این دوتا انگار در همکاری گلیسر و آنسال اشتراس به هم رسیدن. درسته؟ دقیقاً. و قشنگم گفتی. حالا من بگم شما تعبیر دیگری هم من از اون بیان بسیار زیبای شما بگم که فلسفه زندگی منه. یعنی اینو زندگی خصوصی و زندگی عمومی و زندگی حرفه‌ای و زندگی معلمی، اساساً اگر از من باور بکنید زندگی منه. اونم اینه که ما هممون نیمه گم شده خودمون رو در دیگری جستجو میکنیم. من وقتی با تو گفتگو میکنم برای اینه که نیمه گم شده خودم رو در تو جستجو میکنم. و وقتی یک چنین روی آوردی به زندگی داریم، یعنی دو تا شریک زندگی گم شده خودشون رو در همدیگر جستجو بکنن. پدر مادرها با بچه هاشون، همسایه ها با هم، همشهری ها با هم. تو را میفهمم به جای این که نفهمم، تو را میبینم به جای این که نبینم. و اصلا دوست دارم که تو حرف بزنی، من ببینم چی میگی. آره، چون من گم شدم در تو هست. ببینید دمار از روزگار ما در آورده زندگی به دلیل این که گم شده خودمون رو در دیگری نمیخوایم جستجو بکنیم، بیشتر در خودمون فرو رفتیم. به نظر میرسه خب این یک روی کرده دیگه. یه روی کردی داریم که یه نفر خودشو عقل کل بدونه و بقیه باید بیان یادداشت بردارن فقط، یا یک روی کردی که من سالها پیش در یک نشستی از یه بزرگواری شنیدم که متاسفانه نامشون مثلا یادم نیست، در فرهنگسرای ابن سینا شاید 15 سالی آقای به هر حال سرد و گرم چشیده‌ای هم بودن، اومدن بالا و گفتن که مکمل مغز من در سر شما هاست. این بسیار روی کرده و من به شما وقتی این روی کرده دارید به من به مثابه ابژه نگاه نمی کنید. شما یه سوژه اید، منم یه سوژه هم سوژگی می کنیم، هم گفتگو می کنیم. برشد این دوتا سنت اومدن در این دلتا یک ترکیبی به قول شما درست کردن که شد گراند تئوری، که البته داستان به این سادگی هم نرفت. درست. بله. بعد جناب دکتر در بخشی از این فصل راجع به نظریات سوری فرمال آوردید. اینجور نظریات چی هستن اساسا؟ چه نظریاتی فرمال یا سوری هستن؟ اساسا نظریه یه استعداد سوری بودن داره. یعنی نظریاتی که بیشتر از این که به محتوا به اصطلاح حساس باشن، میگن این صورته، ماده رو خیلی دیگه، یعنی اون محتوا و اون جزئیات داستان، هر وقت که نظریه حساس به وقایع، حساس به جزئیات، حساس به تفاوت‌ها نباشه، سوری میشه. هر چقدر نظریه ها بی‌اعتنا بشن به تنوعات و تفاوت‌ها، شما با یک نظریه بخوای همه چیز رو توضیح بدی، سوری میشه. و گراند تئوری یکی از ظرفیت‌هاش و یکی از قابلیت‌هاش به گمان من، اساساً میدونید اینا محققان گراند تئوری چیزی دارن، میگن که
نظریه پردازان بزرگ کاپیتالیست های تئوریک هستن. کسانی که دم از نظریه های جهانی بزرگ میزنن برای همه چیز، اینا سرمایه‌داران نظریه هستن و گرند تئوری پروتاریای دانشه. یعنی گرند تئوری به کسانی که در متن کار هستن و ادعای گرند تئوری ندارن بلکه گراند تئوری کار میکنن، اینها در واقع موقعیت به موقعیت به سراغ امور میرن. درسته. در صفحه 93 در برابر واقعی اینجور ذکر کردید که substantive theory، یعنی حالا من خودم داشتم میخوندم گفتم خب نظریات جوهری یا ذاتی. بله معمولا این جوهری. واقعی بله من به نظرم واقعی امر رئال، مثلا شما میگی ریل مثلا اما نه. یعنی اینجا نوشتم که چرا جلوی واقعی گذاشتید substantive theory. بله ببینید در واقع substantive ما جوهری ترجمه میکنیم یا ذاتی، ولی منظورم اینه که امر به خود ایستا، سابستنس. اصلا اگه بخوام یه ذره من یه مقدار به این زبان‌های مختلف سعی میکنم از نظر اون فیلولوژی و از نظر اون لغت خیلی مهمه. اتیمولوژی از ریشه، ساخت ریشه شناسی خیلی مهمه. وقتی میگیم سابستنسیو یعنی اون امر به خود ایستا، یعنی در واقع واقعیت جهان طبیعی و نه کلیشه های مفهومی من درباره جهان. کمیگرایی ما رو به سمت صورت میبره، اما کارهای کیفی مخصوصاً از نوع بالاخص به طور ویژه تحقیقاتی مثل گرند تئوری ما را به سمت خود امور، حتی بیش از آنچه که در پدیدارشناسیه، چون اینجا در یک موقعیت بازی پیچیده امور رو میخوایم ببینیم که چیه. درست، ممنونم ازتون. بریم سراغ فصل 5. در این فصل 5 نسخه گراند تئوری رو شرح دادید. جدول 5.1 صفحه 95 5 نسخه GTM گراند تئوری کلاسیک خود گلیسر کار کرده، GTM سیستماتیک اشتراس و کوربین، GTM ساختنگرا یا فکر کنم برساختگرا که کانستراکتیویسم، بله، که چارمز کار کرده، و GTM تحلیل موقعیت که پیشنهاد کلارک هست، بله. و گراند تئوری تحلیل ابعاد که روش شناسی پیشنهادی شاتسمن هست. ولی خودتون کدوم سنت رو بیشتر میپسندید یا استفاده میکنید؟ ببینید GTM کلاسیک ظهور نظریه، پدیدایی نظریه نوظهور گلیسریه. گلیسر چون خودش کمی بود و به این نتیجه رسید که با کمی دیگه نمیشه جهان رو خوب شناخت، اومده کیفی، دیگه موندگار شده در کیفی و میگه که ببین رفتن توی کدگذاری ها و اعداد و نمیدونم شمارش ها و اینا دوباره ما رو میبره به کمی. شما باید با یک حساسیت نظری بتوانید با خلاقیت یک نظریه بسازید. این میشه در واقع GTM کلاسیک، ظهور نظریه. اما اشتراس که بعداً اومد با کوربین کار کرد، یعنی اشتراسی که با گلیسر بود رفت با کوربین، اینجا چون ایشون از کیفی برخواسته بود، ایشون هم کار کیفی اشباع شده بود و متوجه اون مشکلات کمبود دقت در کارهای کیفی شده بود، ایشون هم چسبید به دقت. گفت ببین کیفی کار میکنیم ولی باید کدگذاری داشته باشیم، جدول داشته باشیم، با کدگذاری باز، محوری، انتخابی. در نتیجه حالا من چرا این توضیح دادم؟ اگر یک دانشجوی دکتری از من بخواد که یه تحقیق گراند تئوری بکنه در یه مسئله‌ای که توضیح بده، بشینیم با هم صحبت بکنیم، من اگر این دانشجو در سطح متوسط دانشجویان دکتری باشه که خیلی هم خوبه، یعنی توانایی داشته باشه و اینا، من معمولا توصیه میکنم که اشتراس کوربین کار بکنه. چرا؟ چون اولا دانشجوست، تجربه اول تحقیق خیلی بزرگه،
از سوی دیگه میخواد دفاع بکنه، باید بتونه با داوران، اونم با ایران که هنوز اون ذهنیت‌های اثباتگرایی و اینا، درسته باید نشون بده این تحلیل منه، این جدول منه. ولی اگر یک همکاری بخواد که گرند تئوری بکنه، احتمال زیاد وجود داره که من سیستماتیک رو پیشنهاد نکنم. من بگم حیفه، چون سیستماتیک محدودیت هایی داره، توضیح دادم در کتاب. بهتره که مثلا حسب موضوع اگه مثلا موضوع بیشتر جنبه مردم شناختی و این حوزه ها رو داره، من به نظرم بهتره که بره به چاربز کار بکنه. اما اگر موضوع انتقادی تره، ببین توضیح دادم در کتاب، مثلا شما در گردشگری میتونید با ساختن چارمزی خیلی کارهای گرانقدری بکنید، گرانسنگی بکنید. اما اگر یک نوع اپروچ انتقادی دارید مثلا به سیاست‌های گردشگری در ایران، نه خود گردشگری، اونجا من توصیه میکنم که برید تحلیل موقعیت بکنید، چون موقعیت این تحلیل موقعیت خیلی دیدگاه رهیافت انتقادی داره، قدرت رو میبینه، ساخت تأثیر قدرت در جهان. توی تحلیل موقعیت توجه به جهان غیر زنده یا غیر انسانی هم هست، یعنی inanimate world. بله، اشیاء. این هم یکی از خیلی مهمه. تمایزش هست. اما اگر کسی میخواد که یک مسئله رو ژرف کاوی بکنه، اون وقت من توصیه میکنم بره تحلیل ابعاد. میبینید که چقدر راههای متنوعی در پیش روی. ولی حالا سوال من مشخصا این بود، خود شما بیشتر احیانا سلیقتون یا انتخابتون یا تجربتون در کدام یک از این 5 مورد هست؟ من هر کدوم یک کمی چشیدم، کدوم یکی بیشتر دوست دارید؟ من تحلیل موقعیت رو ترجیح میدم. درست. من یعنی با کلارک خیلی به نظرم برای جامعه امروز ایران و جهانی با این شرارت و ایرانی با این همه پرابلماتیک شدن، به نظرم ما باید بریم تحلیل موقعیت بکنیم، یعنی سیچویشنال آنالیسیس، ببینیم این جهانها دارن با ما چه کار میکنن. البته خب کار دشوارتر و پیچیده تری هم هست، ولی خب عزیزانی که وارد این میدان بشوند انشاءالله بعداً، من در کتاب خیلی توضیح دادم، بله حتما میوه های خاصش رو خواهند چید. اگه موافق باشیم بریم سراغ فصل 6 کتاب که در مورد حساسیت نظری است. اصلا یعنی چی حساسیت نظری آقای یعنی دکتر؟ همه چیز. حساسیت نظری یعنی همه چیز تحقیق گرند تئوری. ببینید تئوریتیکال سنسیتیویتی یعنی همه چیز، و چیزی که ما نداریم حساسیت نظری است. چرا؟ چون یه تعبیری بکنم شاید بتونم با شما خوب صحبت بکنم و استفاده بکنم از شما. ببینید ما فکر می‌کنیم کسی که روش تحقیق کیفی میخواد بره دیگه نظریه و اینا رو بذاره باید کنار، بره مصاحبه بکنه. یعنی انگار بعضن در ذهن ها هست مثلا کسی میخواد تنبلی بکنه مثلا بره کیفی کار بکنه، این که دیگه یه داستان دیگه است. نه اصلا منظورم حالا تنبلی بگم، این مثلا نمیخواد خیلی بره ادبیاتو بخونه، نمیخواد فلان و اینها، مثلا دیگه در صورتی که یا حتی میخونن خیلی فصل دوم غنی هم دارن، اما میگن خیلی خوب حالا میره مصاحبه دیگه، میرن مصاحبه میکنن، میگن خیلی ما دقت مصاحبه کردیم فلان. اما مشکلی که وجود داره اینا حساسیت نظری ندارن، نظریه ها رو ردیف کردن ها، قطار آوردن برای ماهی نوشتن، 100 صفحه فصل 2 دارن، اما حساسیت پیدا نکردن. شما اگر اون دانشجو یا محقق چی کار کرده باشه تو فصل دوم متوجه میشید که حساسیت نظری پیدا کرده. همین. خب اولا ما شغلمون و وظیفه معلمینی که گفتگو میکنیم با اینا از نزدیک، چون من دانشجویی که میخواد انتخاب رساله انجام بده حداقل 6 ماه بحث میکنیم تا انتخاب پروپوزال بکنه. خب چون همه از آخر میترسن، عبدالله از اول میترسد. مسئلهمون در همون ابتدای داستانه. ولی خب اون حساسیت نظری که سوال قشنگی کردید اینه که در واقع من آیا نظریات برای من همون که گفتم توره یا نوره؟ حساسیت نظری وقتی میشه که من با نظریه ها اونقدر میخونم که
بدون اینکه در تسخیر نظریه ها قرار بگیرم، روشنی نظریه ها بر من میتابه و در نتیجه ذهن من حساس میشه به هر چیزی. تو مو میبینی و من پیچش مو، تو ابرو من اشارت های ابرو. یعنی کسی که نظریه میدونه در اون حوزه تحقیقش، هر کسی میخواد تا حرف بزنه میگه این، اما نه اینکه اون توره، نه اینکه در چارچوب اون یه فرضیه داره و میخواد فرضیه آزمایی بکنه، بلکه قدرت تفکر و conceptually thinking، قدرت یعنی تفکر مفهومی یا مسئله من کردن. مسئله وقتی است که شما یک امری رو که ناچیزه چیز میکنید، میگید اینجا چیزی وجود داره، مسئله مندش میکنید. توجه میکنید؟ حالا اگر شما حساسیت نظری داشته میشه گفت یه چیزی که اصلا بدیهی و بی اهمیت رو میگیم نه خیر بیایم ببینیم چرا اینجوریه. اساسا من تعبیر آشنازدایی میگم. آشنایی زدایی میکنید از یه امری. یعنی یه چیزی برای من آشناسه، من سر کار دارم، من اونس گرفتم، اما شما اونس نمیگیرید، شما ازش فاصله میگیرید. این حساسیت نظری به شما کمک میکنه که شما مصاحبه های خلاقی داشته باشید. چرا؟ چون حساسیت نظری دارید. ما در مباحث میگیم که open mind not empty head، یعنی اینکه ذهن باید گشوده و باز باشه، نه اینکه سر خالی باشه، کلمون خالی باشه. تحقیق کیفی به این معنا نیست که ما کلمون خالی از نظریات. دقیقاً اینجا بود منظورم از تنبلی. یعنی مثلا طرف مثلا نرفته چون واقعا کتابای تئوریک باید خونده بشه. من با دانشجویانی داشتم که دانشجویان خیلی خوب بودن، اخلاقا نمیتونم بگم تنبل بودن، اما فرضشون غلط بود. فکر میکردن اون نظریه ها رو بریزن دور و درنچه میرفتن در صورتی که ممکنه ما اون پرابلم یا پروبلماتیک یا مسئله که داریم بررسی میکنیم، مثلا همین الان براش یک نظریه خیلی خوب وجود داشته باشه. یعنی بخشی از هنر ماست. یک مسئله که هست research waste، بله. یعنی هدر دادن اتلاف میشه، اتلاف پژوهش. ممکنه که اصلا نظریات خیلی خوبی باشن که اون مسئله ما رو دارن تبیین میکنن. من برای چی دوباره برم از اول در این کتاب فصلی باز کردم که ما کی میتونیم گراند تئوری دقیقاً، یعنی اصلا اگر نظریات خوبی هستش که داره جواب میده، ما همونا رو باید مثلا سعی کنیم تست کنیم، گسترش بدیم. اگر دیدیم نه نظریات موجود برای ما کافی نیستن، اون وقت بریم سراغ. فقط من اینم بگم بهتون، یه بار با دکتر علیرضا نظریان یک جلسه‌ای بود، ایشون داشتن صحبت می‌کردن. ایشون سردبیر یک نشریه مطالعات مدیریتی در خارج از کشور هستن. میگفتن که ظاهرا ایرانی‌ها خیلی علاقه دارن به گراند تئوری، برای ما خیلی مقاله گراند تئوری میاد، ولی اصلا آخه مسئله اینجاست که اصلا لازم بوده گراند تئوری رو انجام بدین. یعنی این یک نکته هستش که حتما خوبه عزیزانی که علاقه‌مند هستن به پژوهش در نظر داشته باشن. بله همینطوره. و متاسفانه ما از هر چیزی دلمون میخواد یه کاریکاتوری درست بکنیم، از گراند تئوری هم چه بسا یه کاریکاتوری درست میکنیم و این خیلی واقعا یعنی لوس کردن و یا مبتذل کردن. یعنی حواسمون باشه که کی اصلا مجازیم بریم سراغ گراند تئوری، راجع به این قشنگ فکر کنیم، بخونیم، با اساتید مشاور و راهنما و دوستان صحبت بکنیم. این خیلی مهمه و اینجا من اصلا صفحاتی اختصاص دادم که برای همین دغدغه. و حالا برگردم آخر جمله بگم که بگذریم از این مسئله. بس حساسیت نظری اینه که در واقع ما به قدر کافی نظریه میدونیم و از اونها در اون روشنایی میتونیم سوال بکنیم، میتونیم مسئله آشنایی زدایی بکنیم، میتونیم مسئله مند بکنیم، اما نهایتاً تابع شواهد و داده ها هستیم. بس میخوایم خودمون نظریه بسازیم. درست. چرا نظریه میسازیم؟ چون اون نظریه ها کافی برای توضیح موضوع نبودن. بسیار عالی. در همین فصل صحبت از 4 نوع استدلال کردید. 2 نوع استدلال که بسیار معروفن. قیاس که یعنی از احکام کلی به هر حال به نتیجه های جزئی رسیدن، استقرا هم که یعنی از مثال ها و موارد جزئی
به احکام کلی رسیدن. اینا حالا تو اکثر کتابای روش تحقیق میگن و دوستان هم قاعدتا باید آشنا باشن. اما دو مورد استدلال کمتر شناخته شده رو شما در این فصل مطرح کردید. یکی رتروداکسیون یا پسکاوی و دیگری ابداکسیون که شما براش معادل قیاس محتمل قوی آوردید. حالا من خودم فرضیه ربایی هم میپسندم با توجه به اون ریشه ابداکسیون. راجع به این دو نوع استدلال لطفاً توضیح میفرمایید. ببینید، یعنی منظور اینه که ما فقط در اینداکشن و دیداکشن متوقف نشیم. بله، دیداکشن همون قیاس، اینداکشن استقرا. بله، یعنی این که ما آیا از جزئیات به کل میریم یا از کل به جزئیات میریم، همونطور که فرمودید، این کافی نیست. چه بسا ما میتونیم در واقع یک حالت گردش داشته باشیم از سوی دیگه. ببینید، اصولاً یک طیفه در پسکاوی، همطور که اسمش مشخصه، صفحه 134، در واقع ما از ظاهر داده ها، همطور که مشخصه دیگه، پسکاوی میکنیم دیگه، میریم به ماورای داده ها، یعنی در واقع تفسیر میکنیم و تحلیل میکنیم، یعنی گفتمانهای مثلا پس پشت داده ها رو سعی میکنیم در بیاریم. ببینید، اساساً تحقیق یعنی سطح عالی انتزاع ذهن ما چقدر. یکی از اعمال ذهن انتزاع هست، ابسترکشنه. هیچ درختی در عالم نیست، آنچه هست اون اشیا هست. درخت ما ساختیم، درخت یک انتزاعه. پس ببینید، تحقیق همون انتزاع هست و انتزاع هرچه وسیع‌تر، منتها انتزاع یکیش اینه که استقراست، یکی هم قیاسه. اینا انتزاعات شناخته شده‌ای بوده که تا حالا در روش‌های تحقیق استفاده می‌شد. در سلوک بشری، دانشمندان، متفکران رسیدن به این که ما با داده ها بیشتر از اون شکل‌های شناخته شده کلیشه شده میتونیم استفاده بکنیم که بیشتر غیر خطی هن و بیشتر پیچیده هن، کمتر ساده هن. منتها در دو سطحه، همطور که شما فرمودید، در پسکاوی بیشتر در واقع پس پشت داده ها میریم، اما در استفهامی، ابداکشن، تاگزنی میکنیم، همین که شما فرمودید ربایش، یعنی در واقع عمق، نه پسه. و در واقع این انتزاع خلاق در سطوح عالی تره و اینجاست که مثلا در این زمینه خب مباحث خیلی زیادی وجود داره. این دقیقاً فرق رتروداکشن و ابداکشن رو، فرق مرتبه‌ایه، یعنی مرتبه‌ایه. شما در واقع در پسکاوی مثلا تحلیل موقعیت پسکاویه، ولی در یک کار به اصطلاح که داده هاتون زیاده ولی میخواید عمق اونها رو به دست بیارید، اینجا به سمت به اصطلاح اون پیرس و اینا که بحثی داره که استنتاج امکانی، که من بهترین تبیین، بهترین یعنی inference to the best به اصطلاح explanation. بهترین تبیین وقتیه که شما انواع تبیین ها رو از یعنی یک نوع ماجراست، یک نوع کار به اصطلاح تجسس در امور با به شکل خلاقه. میشه اینطوری بگیم که در ابداکسیون یا قیاس محتمل قوی یا IBE که پیرس پیشنهاد داده، ما وقتی یک مقدار پژوهش میکنیم کم کم از داده ها فکر میکنیم که انگار خبری هست. بله. یک فرضیه‌ای در ذهن ما شکل میگیره. خب در استقرا اوکی، باید ادامه بدیم تا میتونیم بیشتر نمونه جمع بکنیم، بیشتر خطی ترم هست. بله، تا بتونیم نهایتاً حالا فرض رو تایید بکنیم یا رد بکنیم یا هر مسئله. ولی در ابداکسیون یا فرضیه ربایی ما وقتی یه ذره جلو میریم و یا یک مقدار کافی جلو میریم،
فرضیه ای از داده ها در ذهن نسخه اولیه که میریم و همین رو تست میکنیم. یعنی فکر میکنیم این قدرت تبیین خوبی داره، همین رو تست میکنیم و به همین صورت گام به گام میریم جلو. چون شما در واقع اول یک ورژن هایی دارید، اون رو میازمایید، دوباره یک فرضهای دیگری شکل میگیره و در نتیجه با مسئله درگیری خیلی سطح بالا و انتزاع بسیار در سطوح بالاتری داره. درست. بسیار عالی. بریم سراغ فصل 7 که فصل تحلیل داده ها و کدگذاری نامگذاری شده. در این فصل شما از Constant Comparative Data Analysis که فارسیش میشه تحلیل داده ها به صورت مقایسه‌ای و دائمی صحبت کردید. این نوع تحلیل رو توضیح میدید که چی هست اساساً؟ که خطی هم نیست. معمولا دوستان ما خب تجربه طبیعی است، اولشونه فکر میکنن که میرن به سراغ یه مصاحبه میکنن، داده هاشو از توش مثلا 20 تا گزاره در میارن، بعد میرن به سراغ دوم، به سراغ سوم و بعد آخرش میشینن اینا رو. من همیشه دوستان رو کمک میکنم، وظیفه‌ام رو انجام میدم و آخرش هم خیلی راضی میشن، میگن اگه این نبود ما چه کار میکردیم. این که شما باید مدام بچرخید، یعنی به این معنا که اولا میگم که تا مصاحبه کردید همون روز بشینید تحلیل بکنید، ذهنتون گرم، متن رو پیاده سازی بکنید، کد بزنین و 20 تا گزاره که در آوردید، مثلا با اطلس تی آی یا مثلا با مکس کیودا کار میکنید، بدید هر کار میخواید بکنید باش و بعد برید با اون که سرشار و گرانبار هستید از ذهنیت ها، فرضها، میرید سراغ مصاحبه دوم، یا به شکل گلوله برفی یا از قبل هدفمند تعیین کردید، میرید و دوباره اونو مصاحبه میکنید در حالی که گرم مباحث قبلی هست. جناب دکتر، من الان در رسالم دقیقاً مصاحبه دارم. کاری که کردم و دارم ادامه میدم این هستش که مصاحبه یک رو که گرفتم همینجور که فرمودین بلافاصله ترانه‌نویسی کردم، پیاده سازی کردم، بعد کدگذاری کردم، بعد یک رفت آمد دائم با تئوری، یعنی با فصل دوم. یعنی همینجوری که من هی دارم مصاحبه رو میگیرم، مثلا یک کد جدید در میاد، یک مفهوم جدید مطرح میشه یا مسئله مطرح میشه که قبلا خیلی توی ادبیاتم بهش نپرداخته بودم، میرم و اون قسمت فصل دوم رو دوباره کار میکنم، دوباره برمیگردم و فراتر از اون هم این متن مصاحبه رو حالا به استاد راهنما یا به فرد دیگری، پژوهشگر دیگری میدم که اون بزرگوار هم دوباره یک بررسی بکنه. نه به خود مصاحبه شونده، نه به فردی دیگر، همون ممبر چکینگ. اونم ممبر چکینگ. این ممبر چکینگ درسته. به فردی دیگر میدم، اونم مثلا روش نکاتی بگی، باز راجع به اون میرم میخونم. یعنی یک رفت آمد دائم بین به اصطلاح فصل 4 رساله یا قسمت جمع‌آوری داده ها و فصل‌های قبلی. این به ویژه 2 منتها این همین هست. یعنی این یه چیز دیگه هم هست که شاید هم نگفتید ولی در ذهنتون هست، اونم اینه که با مصاحبه دوم، یعنی مصاحبه دومتون با مصاحبه اولتون هم ارتباط داره. یعنی همین که در مصاحبه اول کردید گرم، همیشه میگم به بچه‌ها تا ذهنتون گرمه بشینید سر وقت مصاحبهتون، از اونها هر چی میتونید بکشید، کشیدید برید به مصاحبه دوم. در اونجا تا اینجاشو شما گفتید که به درستی هم گفتید که در اینجا که میکشید فصل دومتون اون حساسیت نظری. حالا وقتی میرید به مصاحبه دوم گرم از مصاحبه اول هستید و در اصل سوالهایی که در مصاحبه اول از کسی پرسیدید از دومی نمیپرسید، از یه چیزای دیگه میپرسید، چون گفتیم نیمه ساختمند، حداقل نیمه ساختمنده و در نتیجه حسب موقعیت اون فرد سوالهای دیگری میپرسید و حسب پرسش‌های تازه‌ای که این هم قدرت انتزاع هست، این همون قدرت انتزاع. دقیقاً. یعنی یک چیزهایی رو من از مصاحبه اول پیدا کردم، اونا رو تو مصاحبه دوم تست میکنم، همین فرضیه، همین فرضیه و حالا تجربه که خودم داشتم در مصاحبه دوم که جلو میرم مثلا به یک کد جدیدی میرسم که میگم تو مصاحبه اولی هم همچین چیزی بود، میرم اونجا هم کد میزنم. یعنی کدگذاری هم اینجوری نیست که یه بار برای یک کار همیشه انجام بدیم تمام شده. این تحلیل که گفتم تحلیل مقایسه‌ای مداوم اینه، یعنی چرخشی هم برمیگرده، هم مداومه، هم مقایسه‌ایه. یعنی مقایسه میکنید این داده ها رو با داده های دیگه. من تجربه خودم رو بگم،
تحقیق کردم در همین دانشگاه تهران، با کسی 3 بار مصاحبه کردم. یعنی دوباره برگشتم به نفر اول. بله. نه اینکه خب البته تحقیق یه اخلاقیاتی هم داره، با کسی باید اعتمادش رو جلب بکنید، ارتباط بگیرید، گفتگو بکنید و اینجوری نیست. من واقعا مشکلی که واقعا دارم، تنش بزرگی که دارم، بعضی از بچه‌های ما فکر میکنن پرسشگرن، فکر میکنن روزنامه‌نگارن. من در صورتی که باید گفتگو بکنم. میگم دخترم، پسرم، تو روزنامه‌نگار نیستی بری بگی بفرمایید میکروفون رو بگیری صحبت. پرسشگر نیستید، پرسشگر دم در خونه برای آمار نیستید، چند تا عائله اید و اینا. شما باید همون حین مصاحبه اکتشاف بکنید و بر اساس اکتشاف سوال دیگری بکنید. خب و اینه که در واقع این کدگذاری، تحلیل غیر خطی، چرخه‌ای و عمیق و انتقادی و مداوم داره و مدام داده ها رو با هم مقایسه میکنید و از این طریق شما میتونید اپروچ بکنید به سمت اون مقوله های خوشه‌ای، یعنی اون در واقع کدگذاری محوری، و از طریق اون کدگذاری محوری به تدریج بازم با همین روش روی میارید به سمت کدگذاری انتخابی و نهایتاً من معمولا به بچه‌ها میگم که این کنده رو، این چوب رو میذارید جلوتون، هی میتراشید اون پیکره نظریه آخرش در میاد، فاصله میگیرید میبینید این شد پیکر تراشی. پس تحقیق یک نوع عمل هنری است، یک نوع عمل توش خلاقیت و زیباشناسی و اکتشاف هست. بله. خب بسیار عالی. من البته در سوالاتی که تنظیم کردم سعی کردم حتی المقدور ضمن اینکه مباحث کلی کتاب پوشش داده میشه، مخصوصا چیزهایی گفته بشه که به قول خودتون بین سطور و در کتاب نیست. یک الگوی پارادایمی در صفحه 99 در رویکرد سیستماتیک معرفی کردید که یک چارچوبی داره دیگه. صفحه 99 موجبات علی، پدیده مرکزی، زمینه‌های خاص، راهبردها، عوامل واسطه‌ای و مداخله کننده، که بعد دوباره یه فلش میخوره به نتایج آثار یا پیامدها. و در صفحه 185 هم همین در واقع الگوی پارادایمی رو در شکل دیگری با عنوان اکتشاف پدیده مطرح کردید که همین مواردی که عرض کردم در اون هست. آیا الگوی پارادایمی که در رویکرد گراند تئوری سیستماتیک که پیشنهاد اشتراس و کوربین هست و در صفحه 99 بیان کردید و مثالیش هم در صفحه 185 آوردید، مثالی از اون رو، یه مقدار خشک نیست و یه مقدار اعمال مقولاتی از پیش تعیین شده در ذهن ما بر داده ها نیست؟ یعنی خلاصه اینکه به زور بخوایم داده ها رو توی این مستطیل ها بذاریم، همچین حالتی پیش نمیاد. نظرتون رو؟ یکی رفته بود پیش استاد منطق که براش منطق بگه، پیش استاد منطق و این مدام میگفت و بعد ایشون میرفت سوالهایی میکرد، میگفت بازم بیا، سوالهایی میکرد، میگفت بازم بیا. یه روزی این فرد گفت که این چیزایی که شما میگید ما هر روز با اینا زندگی میکنیم، فکر میکنیم. گفت دیگه کافیه. ببینید این دقیقاً آن چیزی که شما فرمودید، دقیقاً نقد من گلیسر رو 2 تا کردم، گلیسر اول، گلیسر دوم. گلیسر اول که عرض کردم از کلمبیا برخاست و رفت به سمت و با اشتراس همکاری هم کرد، با هم بود و بعد اشتراس به دلیل اون کیفیتش همچنان وسواس کمی رو در خودش میخواست داشت، وسواس دقت رو رفت به سمت این الگوی پارادایمی و کدگذاری ها و تا آخر مخصوصا وقتی با کوربین شد و با کوربین کارهای مشترکی کرد و اون کوربین هم درش بیشتر تأثیر گذاشت، کمال همنشینی، و در نهایت شد یک کسی که همیشه اصرار داشت که باید یک مدل پارادایمی باشه که کدگذاری بکنیم، اول، دوم، سوم، باز، محوری و انتخابی. یه مقدار گلیسر میگفت که ببین
به اشراز میگفت که تو خیلی کلیشه کردی روش تحقیق کیفی، چارچوب بندی. من اینجا تعبیر ریختگری به کار بردم اینجا، یعنی یه مقدار مثل این که قرار ما همه چیز رو بریزیم توی قالب‌های خاصی، توی این کادرا. ایشون دقت چون میخواست و به اضافه روایی که در مقیاس جهانی بتونه، ولی به نظر میرسه که خود این الگوی پارادایمی همان کاری رو میکنه که روش‌های تحقیق کیفی برای برون شد از اون محدودیت کارهای کمی اومدن دیگه. گفتم ما در مقیاس نظریه نمانیم، الگوی پارادایمی تبدیل به یک نظریه نشه بلکه همون پارادایم بشه. ببینید شما میتونید از این پارادایم استفاده بکنید بدون اینکه خیلی دیگه این ریجید بشه، خیلی کلیشه خشک بشه، منجمد بشه. در نتیجه برای همین بود که من خودم خیلی به نظرم قائلم که این الگوی پارادایمی خیلی کمک میتونه بکنه. ببینید یعنی شما در کارهای کیفی میتونید نهایتاً با تمام خلاقیتاتون آخرش بیارید با یک الگوی پارادایمی که نوعی اشتراک جهانی هم داشته باشه مسئله‌تون رو بیان بکنید، ولی نه دیگه به این صورتی که حالت خیلی کلیشه بشه. و برای همینه که این تنوعات گرند تئوری همین مسئله رو حل کرده، یعنی آورده با این نسخه های مختلف اون روح گرند تئوری رو و اون تمایزها و اون مزیت‌های کار گرند تئوری رو در یک تنوعاتی خوب تونسته، عالم تنوعه و این کثرت این رو تونسته، شاید هم حسب موضوع فرق میکنه و همونطور که ابتدای عرایزم گفتم حسب محقق هم فرق میکنه، ولی اینکه یعنی یه مقدار حالت شابلونی شده، یعنی شابلونی درست کردن یا کلیشه، مثلا دیگه همه چی رو میخوایم به قول شما ریختگری. شاهد بودم دوستانی کار خیلی خوبی کردن و از الگوی پارادایمی به عنوان شابلون استفاده نکردن. اساساً اون حس کلیشه رو شما عمیق که نگاه میکنید نیست، واقعا نیست. من الان میتونم این منطقه رو در حد یک دانش آموز، این غزه رو، این لبنان رو، این منطقه رو، این وضعیتی که این شرارت و این بدبختی هایی که در این جهان ما هست، این رو در الگوی پارادایمی نشون بدم بدون این که گرفتار کلیشه بشم. یعنی بگم که اون اولا تمام مسئله این الگو اون کره، اون کانونه. اصلا من واقعا اینجا شرمم میشه بگم که ما الان گرفتار یه اپیدمی شدیم در تحقیقات رساله های دکتری که با گرند تئوری کار میکنن، اونم مفهوم کانونی پدیده. الان خیلی از رساله هایی که در همین دانشگاه تهران و دانشگاه شهید بهشتی و دانشگاه علامه، چون من بیشتر در اینا فکر میکنن که اون مقوله پدیده مرکزی همون عنوان تحقیقشونه. اصلا تمام ایراد از همینجا برمیخیزه. من میگم دخترم پسرم شما اگر میخواید بگید پدیده عنوان تحقیقتونه، پس دنبال چی هستید؟ پس شما اصلا هیچ گم شده ای ندارید. پدیده چیزیست که ما اکتشاف میکنیم، نه اینکه عنوان تحقیقمونه. پدیده پاسخی به عنوان تحقیقمونه، منتها هنوز هسته قانونیشه. یعنی به این معنا مثلا فرض کنید که ما در همین ترنس ها کار میکردیم، خب بعد رسیدیم به این که امر قانونی هویت بلا تکلیف و متعارض این هاست، در حالی که در عنوان نبود. اینو ما از طریق میدان بده. من خودم در همین دانشگاه کار میکردم، رسیدم به این که کیفیت بازی دانشگاه نیست. یعنی چی؟ یعنی احساس کردم که در دانشگاه بازی کیفیت وجود نداره. قرار نیست درس من کیفیت یعنی من بازی کیفیت نمی کنم. این رو من در مصاحبه 17 به دست آوردم. یعنی تا مصاحبه 17 من فقط داده‌های خیلی مهمی به دست می آوردم بدون اینکه برسم به این امر قانونی. در مصاحبه 17 قانونی کردم. قانون که در میاد مثل این که شما آزاد میشید. از اونجا به بعد مثل این که خیز برمیداری، یه نوع تیک آف میکنید، چون قانون در اومده. حالا شما دوباره برمیگردید. همین اخیراً گفتم که گردشه،
برمیگردید از اول داده هاتون رو دوباره توی مکسکیوت دوباره معنا میدید برو، دوباره اون کد ها رو عوض میدید. درست. جمله ها رو نه ها، مفاهیمی که از اونا میسازید اونا رو. جناب دکتر، حالا چون در همین قسمت الان هستیم، در الگوی پارادایمی در رویکرد سیستماتیک، منظور راهبردها چی هست؟ راهبردها تاکتیک ها و تکنیک ها و راهبردهایی است که بازیگران اجتماعی به کار میگیرن. مثال خیلی ملموس بگم، در این چند دهه گذشته مردم ریا میکنن. ریا یک راهبرده، یعنی موجباتی فراهم شده که بخش بزرگی از مردم احساس میکنن با مقدس نمایی میتونن استخدام بشن. پس این یه راهبرد. فساد یک راهبرده، رشوه یک راهبرده. این که مردم در مثلا ترافیک شیوه رانندگی یک تاکتیک راهبرده. این که ویراژ میدن نمیگذارن کسی اگه راهنما بزنه، نمیگذارن سری میرن جلوش، این یک راهبرد زیستن در میدان اجتماعی ماست. مردم این راهبرد انتخاب کردن. اگر جای دیگری بودن، در یک موقعیت دیگری بودن، اصلا این راهبرد انتخاب نمیکردن. گرند توری میگه که ببینید مردم چه شیوه هایی از زندگی رو انتخاب میکنن. ریا یک شیوه زیستی است که یک موجباتی داره و در یک زمینه‌ای، ببینید دقیقاً شد همون پارادایم ها، در یک زمینه‌ای با یک موجباتی، با یک مداخله کننده هایی شما میرسید به یک تاکتیک هایی که اون تاکتیک هاست که زندگی ما رو بهبود میبخشه یا تخریب میکنه. خلاقیت یک راهبرده، نوآوری یک راهبرده. خب همین ها یا نمیتونن در نتایج آثار و پیامدها هم ذکر بشن؟ نه، پیامدها نتیجه اینه. مثلا در ترنس ها ما میگیم که یک راهبرد عصیانه که میره خودکشی میکنه، یک راهبرد مقاومته که میره شبکه میسازه، عضو میشه، دربارش تلاش اجتماعی میکنه. یک راهش بی‌تفاوتیه، میره که میگه که روانشناس به من گفت تو دختری، من قبول کردم دخترم، پسر نیستم، میپذیره. الان خروجی یکی ترک تحصیل میشه، خروجی یکی افت میشه، خروجی یکی طرد شدگی میشه، خروجی یکی خلاقیت میشه، خروجی یکی کنش میشه. میدونید پیامدها نتیجه راهبردهای ماست. مثلا نتیجه تقدس به عنوان یک راهبرد بی‌اعتمادی میشه، سرمایه‌های اجتماعی فرسایش پیدا میکنه، هیچ کس به هیچ کس اعتماد نداره دیگه. رفتارها رو احساس میکنن مردم دارن پشت صورتک ها، پشت ماسک ها مخفی شدن. خب پس ببینید بروندادها در گرند تئوری ماحصل رفتارها، ماحصل راهبردها، شیوه های زیست هستند که به طور سیستماتیک توضیح داده میشه. و معمولا من به دوستان توصیه میکنم که یکی از دوستان ما خیلی سالها پیش با من کار کرد، راهنماش بودم و درباره کودکان کار. ببین اینا گرند تئوری که گفتم رهایی بخشه، اینه کودکان کار که مثلا اونجا به بروندادهای کودکان کار وحشتناک بود، وحشتناک، که نتایجش چیه؟ موقعیتی پیدا کرده بود، موقعیتی حسب موقعیت به دست آورده بود که نتایج کودکان کار چی میشه. و بعد اونجا اون مفهوم قانونیش یعنی اون پدیدهش یک چیز بزرگی بود که اساساً تیکاف اون دوستمون از اونجا شروع شد. اونم عبارت بود مسئولیت گم شده. یعنی در کودکان کار هیچ کی معلوم نیست که مسئولیت اصلی با کیه. هیچ کس، همه شکایت میکنن، مسئول معلوم نیست کیه. توجه میکنید؟ این خیلی مهمه. بسیار. بریم سراغ فصل آخر کتاب که اعتبار یابی گراند تئوری هست. میخواستم الان یه مقدار راجع به موجهیت یا جاستیفایبیلیتی بین الاذهانی صحبت بکنیم اگر موافق باشید. خیلی مهمه. ببینید
اول بگم که اساس علم همین موجهیت. هر علمی، هر روشی اگر ما جاستیفیکیشن نکنیم، یعنی همون گیف پوپر دیگه، اون سر گشاد گیف دیسکاوریه، سر باریک گیف جاستیفیکیشنه، موجهیت. فرق علم و ناعلم و شبه علم که در کشور ما فراوونه همین موجهیت. در روش های تحقیق گراند تئوری هم برای خودش من البته 16 مرحله کردم، یک کمی مسئله رو دشوار کردم ولی واقعا لازمه. ولی اساساً 4 پایه اصلی داره مسئله موجه، در واقع مسئله این علمی شدن داستان. یکی اینه که فیتنس داشته باشه، یعنی شما تفسیرتون متناسب با داده هاتون باشه، بیشتر از داده هاتون نخواهید، اون دیگه یه چیزی دیگه میشه. دومی رلوانسه، یعنی با اون موقعیتی واقعی میدانتون نظریتون، همین که میگم نظریه متصل به واقع متصل بشه. سومی ورکیبلیتیه دیگه، به درد بخوره، یعنی واقعا این نظریتون بتونه روشنایی ایجاد بکنه، یه روشنایی بتابونه به روی این جهان مبهم. اما اون چیزی که بیشتر شما به درستی هم متمرکز شدید همون مودیفیبلیتیه، یعنی همون موجهیت منتها در گراند تئوری یه مقدار در سطح مودیفیبلیتیه. یعنی اگر محقق دیگری این تحقیق رو بکنه و ببینیم که اون نتیجه دیگری به دست میاد، از اینجا معلوم میشه که من کارم قابل، یعنی اصلاح باید بشه، یعنی به گونه‌ای باشه که قابل حک و اصلاح بشه، یعنی شخصی نباشه، یه حالتی باشه که اینترپرسونال باشه، یعنی اجتماعی باشه، دیگران اگر کار کردن بتونن زیر آب کار منو بزنن. یعنی در واقع راست به این معنا که یک نوع وجاهت بین الاذهانیش قابل احراز بشه. یکی از راه‌های بسیار مهم برای موجهیت تحقیق گراند تئوری که من در اون ترجمه هم خیلی تاکید کردم، یعنی پاورقی هایی توی این ترجمه هم هست از حس وایبر که خیلی اونجا بیشتر توضیح دادم دیگه، اینجا نمیخوام وقت شما رو بگیرم. اونم آدیت تریله، به اصطلاح مسیر حسابرسی. آفرین. من اسمشو حالا شما ببینید نظر شما چیه، قضاوت شما. من گفتم رد ممیزی. اونم خوبه؟ بله. یعنی یه رد پایی بذاریم که کسانی که میخوان ممیزی بکنن و بعدها هم ببینن که چی کار شده، چه جوری رفته. من میگم که اینو پیوست کن، CD رو، مصاحبه ها رو بذار لای رسالت. من میگم که جمله هاتو دقیق بنویس و من میگم وایس، من دفاعی ندارم که به دوستانم بخوان تنبلی که نه، ولی مثلا حوصله ندارن، معمولا تشویق میکنم وایسش هم بیاره از اون پرزنت، یعنی یه بخشی از وایس هم پخش بکنه. یعنی وقتی من با حضرت علی مصاحبه کردم، خب 1 ساعت یه جاهایی استناد میکنم، یه جاهایی اون مفاهیم کلیدیم رو دارم دفاع میکنم، یه دقیقه یه چیزی رو پخش میکنم. استادان همیشه این فیدبک مثبت داشته، هم برای نقدشون هم برای توجهشون. یعنی وایس نشون میده که ببین آدیت تریله، یعنی حالا شما تحقیقتون آنچنان باید سیستماتیک بنویسید. اساسا برای همینه که ما معمولا میگیم روش تحقیق کمی قدرت نوشتاری زیادی لازم نداره. شما دیگه میدونید رگرسیون کرده، تحلیل مسیر کرده، بیشتر از خروجی لیزرل و PS همه اینا میگیره و وقتی از اینا مثلا میگیره، اصلا حتی گاهی من میبینم که خروجی SPSS رو مثلا به شکل همون زبان خارجی میارن اونجا، لیزرل رو حتی حوصله ندارن دیگه دوباره اینا رو به شکل فارسی بکنن، یا مخصوصا بعضی از اینا یه زمانی فارسی نویس هم نداشت، حالا بیشترشون فارسی نویس هم شده. به هر صورت
ولی در روش تحقیق کیفی قدرت نوشتاری و متنی، بیان سیستماتیک، دقت نوشتاری، نحوه اون جدول ها، گراف ها، آوردن جمله ها، کد ها، نقل قول ها، حتی در مقاله شما مقاله که می نویسید یک کد هایی می کنید، اون کد ها و اون بیان بلیغ و ما میگیم توصیف فربه، rich description یا thick description یا برغنی، خب این توصیف ستبر، پرمایه و اینا در واقع بس اینجا میبینید که تحقیق به مثابه زبان میشد، یک نوع زبان ورزی است، یک نوع در واقع قدرت نطق. این که اساساً اندیشه رو اومدن نطق رو با اندیشه معادل شده، حیوان ناطق یعنی حیوان اندیشنده، هوموساپینس، چون واقعا اندیشه نوعی نطق درونه. ما وقتی میاندیشیم در واقع با خودمون داریم نطق میکنیم. منتها اگر این نطق رو صداشو بلند بکنیم و بتوانیم بیان بکنیم و بتوانیم سیستماتیکالی این رو به این جهان بیاریم، به جهان میان ذهنی بیاریم، میشه روش تحقیق کیفی. درست. بسیار عالی جناب آقای دکتر، بسیار استفاده کردم، خوشحال شدم که فرصتی دست داد تا از نزدیک حضرت عالی رو ببینم. از همه عزیزانی که در تولید این پادکست به ما کمک کردن، از سرکار خانم زهرا تیموری تشکر میکنم، از جناب آقای مهدی گلبهاری مسئول استودیوی اداره کل فرهنگی دانشگاه تهران تشکر میکنم، از خود حضرت عالی که وقت گذاشتید با همت عالی. الان کار ما بیش از 3 ساعت طول کشیده، 3 ساعت و نیم طول کشیده. تشکر میکنم، بسیار بهره بردم، هم از خوندن این کتاب خیلی لذت بردم و توصیه میکنم که شنوندگان حتما اونهایی که اهل تحقیقن و مخصوصا دوست دارن تحقیق کیفی انجام بدن این کتاب رو مطالعه بکنن، و هم از همفکری که با هم داشتیم خیلی بهره بردم. فقط یک سوال آخر هم بکنم، احیانا ویرایش جدید کتاب رو به فکرش هستین؟ چون با اینکه بسیار کتاب پیراسته‌ای هست ولی به هر حال خلاصه همیشه جا برای بهتر شدن هست، به فکر ویرایش جدیدش هم هستین؟ اینجا من یه چیز بگم که شاید شما با من موافق نباشید. من معمولاً یک نوع گرایش اولیه دارم که کتابام رو ویرایش نکنم، بذارم بمونه نقد بشه. یعنی مگر اینکه بخوام یک فصل تازه‌ای، ولی بخشی از پیشرفت علم هست. یعنی مثلا مخصوصا انتشارات‌های معتبر خارجی می‌بینید که کتابا بعضن مثلا ویرایش 13ام 14ام ویرایش تو طول 50 سال. بله من نکردم متاسفانه این من پیشنهاد عرض می‌کنم که با توجه به اینکه بیش از در واقع 7 سال از این کتاب گذشته، اگر فرصتی کردید به هر حال یا یک مثلا کتاب دیگه بشه یا اینکه به اصطلاح حداقل این ویرایش بشه. حالا دیگه اون انتخاب خودتون است، ولی این پیشنهاد رو بهتون دارم که انشالله ویرایش بعدیش و به هر حال با آپدیت شدن مراجع و حالا حتی مثلا مسائل صفحه آرایی و خیلی مسائل دیگه‌اش که البته میگم من حیث المجموع بسیار کتاب خوش ساخت و نه این که نیاز داره همیشه نیاز داره. البته ما ویرایش ذهنی می‌کنیم برای خودمون، درست، ولی اینکه بیاریم اونجا هم انجام بدیم. حالا اگر ویرایش جدیدش منتشر شد من خودم سریع آن رو تهیه خواهم کرد و خواهم خواند. خیلی ممنون جناب دکتر. نظرتون راجع به این مصاحبه چی بود؟ خیلی خوب بود. نکته‌ای هست که فکر می‌کنید ما باید تغییری ایجاد بکنیم؟ نه من خیلی خوشحال شدم که با شما آشنا شدم، با شما گفتگو کردم. ما هیچ ارتباط، ما ربط، همون داستان گم شده هست. نیمه گم شده خودم در نسل شما جستجو میکنم. براتون آرزوی موفقیت. افتخار دادید جناب دکتر. ممنونم. همه شنوندگان عزیز رو به خدای بزرگ مخلصید. پایان قسمت دوم پادکست علمی پژوهشی پرسمان. تهیه کننده، کارگردان و مجری امیرحسین ایمانی زاده. مشاور تولید زهرا تیموری. ضبط استودیو مهدی گلبهاری.
تاریخ انتشار 14 مهر 1404. موسیقی تیتراژ قطعه والس تاجیکی، تنظیم و اجرای مسعود شعبان. کاری از تهران ساینس، علم تهران و انجمن مطالعات گردشگری دانشگاه تهران.